خب بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بچه ها، وقتتون بخیر. این جلسه در ادامه مطالبی که کار با منیجر آبجکتس داشتیم و رکورد هامون رو از جدول کوئری میگرفتیم و کوئری تحویل میگرفتیم. یه چند تا مطلب هست در مورد بیشتر جنگوه، یعنی زیاد مربوط به این جلسه‌مون نیست. اینا رو بگم، فکر میکنم که جای گفتنشون خالیه. در مورد نامگذاری در پایتون و جنگو، یه سری نامگذاری ها قواعدشون، قراردادهاشون تو خود پایتون هست. اینکه مثلا بذارید من اینجا مثلا می نویسم variable name. تو پایتون اکثرا variable name ها رو به جای اینکه اسپیس بینشون بذارن یا کار دیگه ای بکنن، اونا رو با آندرسکور از هم جدا میکنن. فانکشن نیم ها رو هم همینطور، فانکشن نیم ها رو هم با آندرسکور از هم جدا میکنن. بقیه حروف همه کوچیکن. این از قراردادهای نامگذاری خود پایتونه. تو خود پایتون هم کلاس ها رو با کمل کیس از هم جدا میکنن. اینجوری میشه، یعنی به جای اینکه مثلا بنویسن کلاس نیم، این نامگذاری رو استفاده نمیکنن و به جاش این نوع نامگذاری رو استفاده میکنن، بهش میگن کمل کیس. پس اگه آبجکتی دیدین، اگه کلاسی خواستین بنویسین، اینجوری نوشته میشن. این از استانداردها و قراردادهای نامگذاری خود پایتون. حالا جنگو یه مورد اضافه تری هم داره علاوه بر اینا. جنگو تو فایل settings.py که فایل تنظیمات پروژه ما هست، تو کل پروژه ما هم یک فایل تکیه و میگن یونیکه، در کل پروژه یه دونه است. تو اون فایل settings.py یه سری مواردی که باش پروژه رو تنظیم میکنن، یه سری وریبل ها هستن. اونا رو اینجوری می نویسن، مثلا می نویسن variable name. به جای اینکه با حروف کوچیک بنویسن، اینا رو کپیتال کیس می نویسن، یعنی همه رو با حروف بزرگ می نویسن. این از استاندارد اضافی جنگو برای نامگذاریه و از این استانداردهای قبلی هم پیروی میکنه. پس این یک جورایی کمک میکنه، این قراردادهای نامگذاری بین خود نویسندگان و دیولپرها بهشون کمک میکنه که اگر توی کدی اسمی از موردی دیدن که یک جایی ایمپورت شده یا فراخوانی شده، باش کار شده، با نگاه اول بفهمن که حداقل این رو از این که الان این مورد یک آبجکت یا کلاسه، از این که یک فانکشن یا وریبل جدا کنن، تشخیص بدن، تمایز بدن. این مورد هم که مشخصه، هر وقت که همچین موردی دیدین احتمال بدین که همچین چیزی از فایل settings.py جنگوی ما میاد. خود وب هم یه استاندارد نامگذاری داره، مثلا میگه که variable name، منتها اینجا به جای آندرسکور از داش استفاده میکنه. توی URL ها از این استفاده میشه، نامگذاری های HTML و CSS و جاواسکریپت از اینا استفاده میشه. خلاصه این مدل حتی مثلا واسه یه نامگذاری فایل های ویندوز هم بیشتر کاربرد داره تا آندرسکور. خب این از اینا رو گفتم تا بریم چند تا میخوایم مثال از هر کدوم ببینیم. مثلا فایل برای variable name و function name بریم ویوزمون رو ببینیم. من اینجا میتونم به جای هوم پیج که اینجوری بنویسم هوم پیج رو، و این نامگذاریه که اگر بخوایم هوم رو از پیج جدا بکنیم، برای نامگذاری باید طبق قراردادها این رو کار رو انجام بدیم. میتونم هر جور دیگه هم اسم بذارم، منتها دیولپرها که بین خودشون قرارداد میکنن به خاطر راحتی خودشونه که بعداً کداشون خوانایی بیشتری داشته باشه. مثلا میبینید اینجا تمپلیت نیم با آندرسکور از هم جدا شده و همشون هم با حروف کوچیک نوشته شده. کمل کیس ببینیم. کمل کیس گفتیم برای کلاس ها و آبجکت هاست. اینجا یک کلاس تعریف کردیم که بعداً ازش آبجکت تعریف خواهیم کرد. پس این پرسن اینجا کمل کیس تعریف میشه، یا این مدل اینجا کمل کیس تعریف شده. یا همین تو admin.py که کلاس مدل رو اینجا رجیستر کردیم که پنل ادمین جنگو این رو بشناسه، اینجا یک کلاس تعریف کردیم به نام پرسن ادمین. دقت میکنین که کمل کیس نوشته شده. این از کمل کیس. حالا بریم اون نوشتن اینجوری رو ببینیم توی settings.py. توی settings.py از این موارد زیاده. میبینید که مثلا اینجا الان این
ساختار داده هم اینجوری نوشته شده، این وریبل هام که هر کدوم یه ساختار داده جدان، اینا هر کدوم اینجوری نوشته شدن. پس اگه همچین موردی رو دیدین احتمال زیاد بدین که از ستینگز.py اومده. و این جدا کردن با دش هم که تو URL ها خیلی به کار میاد، از آندرسکور و اسپیس نمیشه تو URL ها استفاده کرد، بنابراین از دش استفاده میشه. این از استانداردهای نامگذاری. گفتم بهتون بگم که مثلا چرا اون موقعی که تو models.py انتخاب‌های choices رو تعریف کردیم، چرا نامگذاری اون تاپلی که توشون ریختیم اینجوری بوده، چرا مثلا جور دیگه ای ننوشتیمش. این جور قرار داده برای اینکه مشخص کنیم این چیزی که می‌نویسیم یک جورایی حداقل یه ساختار کلی داشته باشه کدمون. خب این از این. من میخوام توی models.py هم یه سری تغییراتی رو اعمال کنم. توی models.py قبلا گفتیم که اسم طرف 20 کاراکتر بیشتر نداشته باشه، فقط هم یه فیلده. اما خب تو دنیای واقعی یه ذره پیچیده تره و تو دنیای واقعی 2 فیلد جدا داریم به نام first name و last name. پس من اینجا اونا رو تعریف میکنم، میگم که first name مساویه، اینجا میخوام فیلد جدید تعریف کنم، اول از همه میگم models، چون مادلز رو قبلا از جنگو دی بی امپورت کردم، بعد نقطه میذارم، بعد میگم کرفیلد و میذارم که با اون کمل کیس خود وی اس کد اینو برام پر کنه. همونطور که دیدین من اینجا کرفیلد رو اینجوری خودم مینویسم و بقیهش رو میگم اوتوفیل پر کنه، اوتو کامپلیت معذرت بخوام. خب این شد فرست نیممون، کرفیلدمون. میخوام آبجکتش رو بسازم، میگم که مکس لنگثش 255، یه دونم لاست نیم میسازم. با این رو چجوری کل خط رو کپی کردم در وی اس کد، یه شورتکاتی داره، شیفت و آلت و پایین رو زدم که کپی به خط پایین هدایت بشه. اگه شیفت و آلت و بالا رو بزنم کپی میره خط بالاش. خب لاست نیم رو هم می نویسم. چرا میگیم ما مکس لنگث این کرفیلدامون 255 باشه؟ چون که این 255 بیشترین مقداریه که توی تمامی دیتابیس ها ثابته و اگه از هر موتور دیتابیسی استفاده کنین این اطمینان رو دارین که مشکلی پیش نمیاد. برای اینکه از این 255 بره به بالاتر ممکنه که برای بعضی دیتابیس ها یه سری تغییراتی اعمال بشه. خب ما اینجا نمیخوایم این تغییرات اعمال بشه، همون 255 رو میذاریم. حالا اینجا فرست نیم و لاست نیم رو جدا کردیم و اینجا میخوام من این تغییرات رو در دیتابیس اعمال کنم، چون همینجوری که سیو بکنم جنگو این رو نمیفهمه. باید بهش بگم که تغییرات رو اعمال کن تا این بره در دیتابیس ستونهای جدا رو بسازه، ستونهای جدیدی که ما اینجا تعریف کردیم رو. خب من الان اینجا یه دونه فیلد نیم داشتم که الان این پر مقداره تو دیتابیسی که ما داریم. دیتابیس ما الان خالی نیست. این دوتا فیلد جدیدی که میبینید این دوتا خالی هن و اگه تو دیتابیس هم برن برای هر نفری که قبلا توی دیتابیس داشتیم فیلد نیمش پاک میشه، اسمش هم پاک میشه، 2 فیلد جدید بهش اضافه میشه، فرست نیم و لاست نیم، و اون 2 فیلد خالی هن. بنابراین حتی اگه همچین چیزی امکان پذیر هم باشه تو جنگو، ما یک جورایی داریم دیتابیسمون نابود میکنیم. میتونم بگم که الان توی فیلد نیم ما افراد فقط فرست نیم دارن، یعنی این چیزیه که تو پروژه جنگوی ما هست. حالا اگر که توی یه پروژه واقعی بودین احتمالاً مجبور میشدین رکوردها رو برید خودتون درست بکنید، ولی خب اینجا برای راحتی کارمون تو اون اول اشخاص رو در فیلد نیمشون اسم کوچیکشون رو نوشتیم، نام خانوادگیشون رو ننوشتیم. به خاطر همین اینجا من راحت ترم که این فیلد فرست نیم رو بکنم نیم که دیگه حداقل رکورد هامون تو جدول گم نشن، و لاست نیم رو بذارم بمونه. بریم ببینیم آیا امکان پذیر همچین چیزی یا نه. من الان توی دایرکتوری پروژم هستم. الان اینجا پرینت که بگیرم چه چیزایی توی این پوشه هست، manage.py اینجاست. پس میتونم بنویسم پایتون manage.py make migrations تا تغییرات روی دیتابیس ما آماده بشه. جنگو اینجا به ما گفته که فیلدی داری به نام لاست نیم که دیفالت تعریف نکردی، ولی اونجوری که شما به ما نگفتی که همچین فیلدی
خالی پذیر هست یا نه، ما نمیتونیم این رو خالی بذاریم، چون که به طور پیشفرض فیلدهایی که تعریف نشده و قید نشده برای جنگو که اینا میشه خالی باشن، جنگو اینها رو الزامی در نظر میگیره. بنابراین من اینجا به جنگو میگم که این چون لست نیمه، خیلی از سایت ها لست نیمشون شاید اجباری نباشه، من میگم که بلنک مساوی ترو، نال مساوی ترو. این دوتا چی هن؟ بذارید اول این مشکل رو اینجا درست بکنم. اینجا هیچ کدوم از میخواین اینجا رو من میگم که 2 رو میزنم، گرچه که میتونستم کنترل سی رو بزنم که کلا بیام بیرون، ولی خب اینجا یکی از دکمه ها رو میزنم. خب الان من میگم که python manage.py make migrations تغییرات اعمال میشه. دیدید این فیلد نیمی که الان داشتیم و یه ذره عوضش کردیم، اینجا خود جنگو هم این تغییر رو که واسه ما اعمال کرده گفته که فیلد نیم یه سری تغییراتی واسش اعمال شد. خب حالا این تغییرات رو ثبت کنیم در دیتابیس، میگیم python manage.py migrate. تغییرات اعمال شدن. حالا میتونیم بریم سراغ بقیه کارا. قبل از اون فرق بلنک ترو و نال ترو رو بگیم. برای فیلدهای متنی قبل از این اصلا بگم که بلنک و نال چی هن. بلنک یعنی این که تو فرمی که قراره به جنگو پاس داده بشه این قسمت آیا میتونه خالی باشه یا نه. نال میگه که آیا این قسمت در دیتابیس میتونه خالی باشه یا نه. میتونه نال باشه یا نه. یعنی اینکه دیتابیس اسم طرف یه چیزه، فامیلیش رو اگر نال ترو بذاریم، اگر که دیتابیس به تنظیمات مشخصی اعمال شده باشه، اسم نام خانوادگیش اگه چیزی وارد نکرده باشه رو نال می نویسه به جای اینکه یه قسمت خالی داشته باشه. بنابراین شاید ما این رو نخواهیم، یعنی اینکه نخواهیم که در قسمت فیلدهای متنی چیزی به اسم نال نوشته بشه، چون برای خروجیمون شاید زیاد جالب نباشه. کاربر اصلا کاربری که دانشی از برنامه نویسی نداره، خب وقتی که اسم نام خانوادگی رو نال میبینه شاید براش عجیب باشه. پس ما این قسمت رو نمی نویسیم و همون بلنک ترو رو میذاریم. این قسمت برای فیلدهای متنی جوابه. یعنی چی؟ یعنی اینکه الان ما اینجا اگر بلنک ترو رو بذاریم تو فرمی که بعداً به جنگو پاس داده میشه و طرف نام خانوادگیش رو خالی گذاشته، جنگو این فیلد نام خانوادگی رو در دیتابیس یه استرینگ خالی تعریف میکنه، استرینگ بدون کاراکتر. این برای فیلدهای متنی جوابه. اگر که برای فیلدهای عددی بخواین بلنک مساوی ترو رو بذارین، ممکنه که به مشکل بر بخورین. بنابراین برای فیلدهای عددی نال مساوی ترو رو هم در کنار بلنک مساوی ترو بذارید. پس این شد بلنک ترو نال ترو برای فیلدهای متنی و عددی. خب من اینجا بلنک مساوی ترو رو گذاشتم که جنگو بدونه که این قسمت رو کاربر میتونه وارد نکنه و فشاری روی کاربر نیست. پس الان اینجا من می نویسم که میخوام پروژم رو ران کنم، میگم که python manage.py run سرور من ران میشه. من میخوام که پروژم رو ران کنم. اینجا به من گفته که میتونین به این لینک برین. من کنترل رو نگه میدارم، میرم روش کلیک میکنم و وارد این لینک میشم. میتونم خودم برم دستی لینک رو وارد کنم 127.0.1.0 مثلا میخوام 0.0.1. فکر میکنم که آدرس لوکال هاست ماست در سیستم. یه چیزی که یادم رفت این که جنگو معمولا پروژه رو روی پورت 8000 میاره بالا. من یادم رفت این رو بنویسم، پورت 8000 رو قید کنم. خب این پروژه ما که اومد بالا، منتها من میخوام برای راحتی خودم بعدن که اینو میخوام بنویسم، شاید خواستم که لوکال هاست رو بنویسم. لوکال هاست در واقع همون 127.0.0.1 هست. برای راحتی اینجوری نوشتن. بعد حالا من میخوام ببینم پورت 8000 رو که میزنم میاد بالا یا نه. میگه که این URLی که شما وارد کردی برای وارد شدن به این پروژه جنگو
نامعتبره، من میام قبلا هم گفتیم میخوایم URLی رو ست کنیم که به پروژه جنگوی ما دسترسی داشته باشه، توی allowed host در settings.py اون رو وارد میکنم. حالا بریم ببینیم آیا اجرا میشه یا نه. بله اجرا شد. اینم دیدین همون استاندارد نامگذاری روش انجام شده. خب این از پروژه ما. بریم توی قسمت ادمینش. خب بریم ببینیم الان پرسن های ما در چه وضعی هستن. میبینید که اینجا این قسمت ها last name هاشون خالیه و ما تعریف کردیم که میتونن خالی باشن. من میخوام برای اینکه با دیتابیس یه ذره کار بکنیم و چند تا تابع جدید دیتابیس رو امروز قرار ببینیم، چند تا شخص همنام با چند تا از این اشخاص تعریف میکنم. مثلا میگم که جان last name رو میبینید که بولد نکرده، پس میتونه خالی باشه. ایج رو من یه عددی میذارم و جنسیت رو هم یه موردی تعریف میکنم. الان 2 تا جان داریم، یه جو هم تعریف میکنم. خب پس من الان 2 تا جان داریم و 2 تا جو، فکر میکنم کافی باشه. این رو برای اینکه یه ذره کار با توابع امروز دیتابیس رو ببینیم نوشتم. خب این کارا رو هم انجام دادیم. ببینیم که قرار دیگه چیکار بکنیم. خب استرینگ رپرزنتیشن مدلمون رو قرار درست بکنیم. قبلا اگه یادتون باشه گفتیم که هر کلاسی در پایتون یه تابعی داره به نام استرینگ رپرزنتیشن که این تابع وقتی فراخوانی میشه که ما کلاس رو فراخوانی کنیم بدون هیچ مورد اضافه‌ای. در اون موارد اگر همچین چیز اختیاری رو تعریف کرده باشیم، به جای خود اون کلاس و آبجکتی که میخواد برگردونه، این رپرزنتیشن و این نمایش رو به ما نشون میده. خب ما این نمایش رو قبلا غیر فعال کرده بودیم. من یه کدی دارم اینجا، این رو میخوام بیارم. این کد چیکار میکنه؟ این کد میگیره به طور خودکار تمامی فیلدهای خود اون مدل رو میگیره و داخلشون ایتریت میکنه با یک حلقه فور لوپ و اونها رو نمایش میده. اگر دقت کرده بودین اینجا ما نیم و ایج رو نوشته بودیم، ولی خب بعضی وقتا میخوایم که به عنوان رپرزنتیشن همه فیلدها رو ببینیم. خب این تیکر رو من مینویسم، منتها اشتباه پیست کردم، یعنی اشتباه برداشتمش. خب این از این رو هم فعلا کامنت میکنم، فعلا ازش استفاده نمی کنیم تا بعضی وقتا خود آبجکت رو به صورت خام ببینیم. ببینیم دیگه چی کار داریم امروز. میریم سراغ ادامه توابع دیتابیسی که داشتیم. جلسات قبلی با views.py کار میکردیم طبیعتاً، چون گفتیم که اصل کار بکن در views.py نوشته میشه. خب URL ما قبلا ست شده، به تمپ میریم. الان ما فانکشن تمپ رو اینجا داریم. من برای اینکه یه ذره کپی پیستا سریعتر بشه، اون خطوطی که میخوام امروز بگیم رو اینجا نوشتم ولی کامنت کردم. اصل مطلب و کدی که جلسه قبلی دیدین ایناییه که اینجا کامنت نیستن، یعنی این کانتکست و خط بعدیش و این منیجری که اینجا باش کار میکنیم. خب امروز میخوایم اینجا یک موردی رو بگیم. مثلا ما میگیم که میخوایم یه فیلتری بکنیم در بین آبجکت هامون، بگیم که اونهایی که ایجشون بزرگتر مساویه، مثلا یا بگیم فعلا بزرگتر از 10 یا ایجشون کوچیکتر از 90، اینها رو بیار برای ما. خب گفتیم که فعلا اینا رو به سینتکس تبدیل میکنیم. مثلا میگیم که age greater than 10 یا که age lower than 90.
این دوتا فیلد لوکاپ هایی بودن که ما قبلا در موردشون صحبت کردیم. اینجا این اور مشکله، به عنوان در خود پایتون اور قبوله، منتها اینجا قبول نیست. توی جنگو یه آبجکت هایی هستن که وقتی مثلا میخوایم دوتا عبارت کوئری رو با هم دیگه اور ببندیم، اینها رو فراخوانی میکنیم. من میگم که فرام جنگو داد db داد مادلز ایمپورت کن کیو رو. کیو فکر میکنم به معنای کوئری باشه. کیو چه کار میکنه؟ کیو از هر کدوم از اینها یه آبجکت میسازه و هر کدوم از اینها رو به عنوان یک کوئری جدا در نظر میگیره و در تابع فیلتر ما میتونیم بین کیو ها اند و اور بیت وایز بذاریم، یعنی بیتی باشن، تک بیتی. اینجوری الان این کار ما انجام شده و این سینتکسشه. در واقع کیو کار رو راحت‌تر میکنه برای ما اگر که میخوایم مثلا یک ذره ساختارمندتر کوئری هامون رو ببینیم که اگه میخوایم بینشون اند و اور بذاریم همه چی مشخص باشه. مثلا اینجا اگه اندم بذارم این کار همون رو میکنی که اینجا ما مثلا میگفتیم که این کار همون ویرگولی رو میکنه که قبلا ما میکردیم، یا اصلا میتونستیم همون ویرگول رو تبدیل به یه تابع فیلتر چین شده به قبلی بذاریم. این کیو ها کار رو بیشتر برای ما ساختارمندتر میکنن تا راحتتر دیده بشه همه چی، منتها بیشتر استفادهشون واسه اون اور هست، چون که برای اند و بستن و که ما قبلا این مواردی رو که گفتیم داشتیم، برای اور بود که چیزی نداشتیم. اگه خواستین دوتا کوئری رو به هم اور ببندین آبجکت کیو بهتون کمک میکنه. مورد بعدی آبجکت اف. من اول چیزش کنم، ایمپورتش کنم. آبجکت اف چیکار میکنه؟ آبجکت اف یک جورایی به معنی فیلد هست. من میگم که کسایی که فرست نیمشون مساوی لاست نیمشونه اینها رو برای من بیار. منتها اینجا جنگو از ما خطا میگیره، میگه که نمیتونین این کار رو انجام بدین. من این رو چیکار میکنم؟ این رو داخل یک آبجکت f میذارم. منتها آبجکت f فیلدی که میگیره رو به عنوان یک فیلد آماده تحویل نمیگیره که در جا ران بکنه. به یک جورایی باید به صورت لیزی بهش پاس داده بشه. اینجوری یعنی چی؟ یعنی اینکه جنگو اول این صفحه رو، این فایل رو کامپایل میکنه و بعد از اینکه خوند و همه کاراش انجام شد، وقتی که خواست تابع f استفاده بشه میاد میبینه بهش چی پاس داده شده. این استرینگ رو میبینه و بعدا استخراجش میکنه. اگه اون اول بدون استرینگ بنویسیم اینجا، جنگو در همون اول کار میخواد که لاست نیم رو به آبجکت f پاس بده که امکان پذیر نیست. پس این شد این کوئری ما که کسایی که فرست نیمشون مثلا با لاست نیمشون برابره. ما خلاصه یعنی این که میخوایم، گفتیم که قبلا این فقط قسمت اول میتونه فیلد باشه، قسمت دوم نمیتونه یک فیلد باشه، قسمت دوم میتونه مقدار باشه. ولی خب اینجا این مورد رو امکان پذیر کردیم. اگه مثلا بخوایم بعضی وقتا یک کوئری های خاصی بگیریم که این طرفش هم یک فیلد دیگه ای هست، با آبجکت f اون رو انجام میدیم. خب این از QF. در مورد Q من این مورد رو یادم رفت این رو بنویسم اینجا. مثلا اینکه آبجکت های Q رو شما میتونید همونطور که اند بیت وایسش رو نوشتیم میتونید اینها رو نات بیت وایس هم بنویسید براشون که اینجوری نات میشن. خب این از این و این رو هم گفتیم. خیلی آبجکت کیو تو ساختارمند کردن کوئری ها خیلی به دردمون میخوره. تا وقتی که پروژهتون کوچیکه خیلی راحت میتونین از آبجکت های کیو استفاده کنین، بینشون اند و اور بذارین، اونها رو نات بکنین. منتها یه ذره که پروژهتون بزرگ بشه ممکنه که آبجکت کیو
بار بیشتری رو روی سرورتون بیاره. خب اینا از این. حالا من مثلا میخوام بگم که همه آبجکت هامو میارم از کوئری، همه آبجکت هامو میارم از دیتابیس، اینا رو میخوام مرتب کنم با چه تابعی؟ با تابع سورت، ببخشید اوردر بای. تابع اوردر بای اینا رو بر اساس فیلد نیم ها مرتب میکنه. خب بذارید اول یه دونه آل رو ببینیم بدون اوردر بای، ببینم پروژه داره ران میشه. بله. خب من ببینم، فکر میکنم توی تمپلیت هام. خب این تیکه رو باید بنویسم. دوباره جینجا سینتکس. خب این خط رو پاک کنم با شیفت دیلیت، خط ها رو به طور کامل پاک میکنم و الان تمپلیت ما فکر میکنم آماده است. خب اینجا هنوز استرینگ رپرزنتیشن رو آماده نکردیم، پس میبینید که اینجا به صورت همون پرسن آبجکت نمایش در میاد. بریم استرینگ رپرزنتیشنمون رو فعال بکنیم ببینیم ما کار میکنه یا نه. خب اینجا میبینید که استرینگ رپرزنتیشن ما تمامی فیلد هاشون رو آورده، آیدی، نیم، لاست نیم و ایج و جندر. پس این کار میکنه. این بعضی وقتا ممکنه کمکمون بکنه تو دیباگ کردن و اینا. فعلا این رو خالی میذارم، یعنی دوباره برش میدارم. بریم دوباره تو views.py. الان ما همه اینها رو بر حسب بذارید من اینجا همون بهتر بود که به نظرم. آره این مال بعدنه که اینو قرار غیر فعال بکنیم. فعلا الان همه چی با استرینگ رپرزنتیشن نمایش داده بشه تا همه خروجی ها رو ببینید. ما بریم حالا اینجا تو views.py بخوایم اینا رو سورت بکنیم. اینجا میبینید که مثلا بر حسب ایج اگه اینا رو بخوایم مرتب کنیم میبینید که ایج ها مرتب نیستن. من میام ایج ها رو مرتب کنم. چجوری؟ میگم که اوردر بای کن بر حسب فیلد ایج. بریم ببینیم مرتب میشن یا نه. بله همونطور که میبینید بر حسب ایج رکورد های جدول ما مرتب شدن. اگه اوردر بای رو خالی بذارم بر چه حسبی، بر چه اساسی مرتب خواهد کرد؟ میبینید که بر اساس آیدی مرتب میکنه. کلا جنگو آخرش که همین الان که هیچ چیزی تعریف نشده بر حسب آیدی مشخص میکنه. هر چقدر که شما فیلد بهش بدین اینها رو در درجه اهمیت بالاتری از آیدی میذاره، ولی اون مرتب کردن بر حسب پرایمری کی هنوز ثابته و میمونه. چون ممکنه که بعضی وقتا دو تا رکورد کاملا مشابه پیدا بشن تو جدول. جنگو برای اینکه اینا رو از همدیگه تشخیص بده و تمایز بده از پرایمری کی استفاده میکنه. خب این از این. میتونم مثلا بگم که بر حسب ایج برعکس مرتب کن، که اینجا میبینید مثلا از اون ایجای آخر شروع میکنه میاد به اول. خب اینم از اوردر بایمون. من میخوام از همه این کوئری هایی که دارم میخوام یک سری فیلد های خاص رو برگردونم. پس من میگم که values و توی values تعریف میکنم first name به همراه age رو بیار. اگر که تمپلیت هم مشکل داره احتمالا اینجا ارور میخورم. بله
کلا تو مدل زاد پای اینجا مشکل داریم. این رو اول از همه لحاظ نکرده بودیم. اینجا این تا الان این فیلد نیم مونده بود. خب یه بار پس من سرور رو خاموش کنم با کنترل C، با دکمه بالا میرم تو هیستوری دستوراتم میگردم، یه مایگریشنز پیدا میکنم، رانش میکنم. نشد، اشتباه زد، یه چیز دیگه رو. میک مایگریشنز رو که ران کردم همه. خب این از من پرسید که یه فیلد تعویض نام شده، تایید میشه. من وای رو میزنم و تایید میشه. منتها فکر میکنم اینجا یه مشکل دیگه ای داریم. من گزینه 2 رو میزنم، نمیدونم، من اینو که قبلا بهش گفته بودم این میتونه خالی باشه. خب رینیم کردم و اینجا فرست نیم من الان آماده است. بریم ببینیم آیا تو خروجی دوباره سرور رو ران میکنم. خب بریم ببینیم آیا درست شد یا نه. فیلد values، معذرت میخوام، تابع values، این دوتا فیلدی که بهش گفتیم رو به ما برمیگردونه. منتها فرقش اینه که موردی که پاس میده یک دیکشنری هست که به صورت کی ولیو تعریف شده. کی همون فیلدیه که داره و ولیو همون مقداریه که توی دیتابیس هست. خب اینا رو هم که میبینید، پس این شد values پس بر ما اون مقدار، اون فید هایی که میخوایم رو برمیگردونه. ممکنه بعضی وقتا از دیتابیستون فقط یه سری فیلد های خاصی رو بخواین بیارید بیرون، پس این بهتون کمک میکنه که کوئری های سریع تری بگیرید. خب اینم از values. یه تابعی هم هست به نام differ که تابع differ میگه که مثلا این فیلد ها رو نیار، بقیه رو بیار. برعکس values هست. منتها با این موتور دیتابیس سیکولالیتی که ما استفاده میکنیم فکر میکنم که کار نکنه همونجوری که میبینید، چون که نمیدونم چرا سیکولالیت با این دیفر کار نمیکنه. ولی خلاصه این رو بدونید که دیفر وقتی که تو موتور دیتابیسی که باش خانایی داره ران بشه، این فیلد ها رو فاکتور میگیره و بقیه رو برای ما برمیگردونه. این شد از اینها. حالا میرسیم به توابع تجمعی و aggregate functions جنگو در دیتابیس. من اول از همه اینها رو همه رو یه جا با هم ایمپورت کنم. این خط رو با شیفت دیلیت برمیدارم و می نویسم from django.db.models import کن count. دیدید که اسمش رو کمل کیس نوشتم و کلاسه، یعنی تابع و مقدار نیست. خب count رو اول میارم، با count میخوام کار بکنم. count طبیعتا میشموره، ولی خب یه فیلدی رو بهش میدیم و میگیم که بر حسب این فیلد برو و بشمر، ببین چه مواردی در دیتابیس ما هست. پس بعد از objects اول می نویسم تابع aggregate رو، منتها کلاس و آبجکت count رو بهش پاس میدم با اون فیلدی که میخوام. مثلا من میگم فعلا برو آیدی ها رو بشمر، منتها وقتی که aggregate رو میزنین و count رو میزنین، این موردی که از اینجا برمیگرده دیگه یک query set و لیست نیست و یک عدده. پس نمیتونیم بگیم که اینجا این پیپله. یک جورایی میشه گفتش که این مورد، بذارید رینیمش کنم با F2، میگم که این اینجا counted people، سیوش میکنم. توی تمپلیت احتمالاً مشکل داریم چون که نمیتونیم توی عدد
ایتریت کنیم و فور لوپ بزنیم. من از این عبور میکنم، چند تا اسپیس میذارم اینجا، یعنی با شیفت و آلت و دکمه پایین چند تا کپی میگیرم ازش و بعد از اون یه دونه پی ساده میگیرم اینجا counted، معذرت میخوام، این counted people توی views.py ما تعریف شده و به people توی اینجا پاس داده میشه. من این رینیم میکنم، گرچه که نمیشه رینیم کرد چون که این به صورت لیزی اینجا آورده شده و داخل یه استرینگ. من اینو میذارم counted people و اینجا هم counted people رو میخونم از بکندم. میرم خروجی رو نگاه میکنم. خب دیدین اون قسمتی که بالا تعریف کرده بودیم یک لیست بود، اینجا نمیشد فراخوانیش کرد، اون هیچی. این چند تا اسپیس رو گذاشت و آخرش اومد counted people رو برای ما نمایش داد. counted people ما 7، اما این چیه؟ این اون مقداریه که تابع اگریگیت برای ما خودش پاس خواهد داد. گفتش که من فیلد آیدی رو برای شما کاونت کردم، مقدارش اینه. آیا میشه تغییرش داد؟ من میگم که توی تابع اگریگیت اینجا این رو به صورت کیورد آرگومنت میذارم، میگم که counted people، دقت کردین که با اندرسکور ازش جداش کردم و این شد کیورد آرگومنت ما. بیاین بریم خروجی رو ببینیم. میبینید که اینجا اون کیورد آرگومنتی که ما بهش دادیم رو خوند. خب این از این. حالا بریم توابع دیگر رو ببینیم. کاونت رو دیدیم، حالا ما میخواییم ببینیم که مثلا یک مثال بزنیم یک جورایی. این خط رو میبینید، من این خط رو میارم بالا، از کامنتی درش میارم، این خط رو پاک میکنم. الان میگم که این فیلتر ما، اینو البته باید پاس بدم به پیپل، دوباره counted people. این تا این خط چه کار میکنه؟ این خط میاد میگیره که مثلا میگیم که میگه که اون کسانی که اسمشون دقیقا برابر با جانه، منتها چون آی داره قبل از exact بزرگی کوچیکی حروف رو لحاظ نخواهد کرد، مثلا میتونم من بذارم اینجوری و بازم جانها رو برگردونه. من میگم که فیلتر کن اول اون مقادیری که اسمشون فرست نیمشون البته باید جان باشه، فرست نیمشون جانه، اینها رو فیلتر کن، جدا کن و بعد اینها رو بشمر. منتها چون که شمردنشون ممکنه که چیز باشه، باید یک فیلدی رو برای جدا کردن رکوردهای مختلف تا به کاونت بدی. من آیدی رو میدم. اگر فیلد دیگه ای باشه که ما مطمئنیم این فیلد برای هیچ دو مقداری یکسان نیست، اون فیلد رو میتونیم به تابع کاونت پاس بدیم. فعلا ما میدونیم تو جدولی که ما داریم آیدی برای هر رکوردی متمایز و یونیکه. پس آیدی رو بهش میدیم، میگیم برو تو این جدول تو ستون آیدی از اون بالا بشمر بیا پایین، هر چقدر که مورد جدید دیدی یه دونه به لیستت و اون عددت اضافه کن. مثلا فرض کنیم اگر تو جدول ما طبق یه اشتباهی 3 تا 4 تا رکورد با آیدی 2 داشته باشیم، تابع کاونت میره از ستون آیدی از بالا میاد میشمره 1 2 3 رو میشمره تا الان 3 تا، بعد یه دونه 2 دیگه هست، این 2 چون با قبلی ها یکیه اینو نمیشمره، بعد میره دوباره پایین، دوباره یه 2 دیگه هست، اینم چون تکراریه نمیشمره، با این که همه اینا رکوردهای جداگونه ای بودن. پس تابع کاونت باید چیزی بهش پاس داده بشه که یونیکه. خب این از این. پس ما اینجا این کاری کردیم، گفتیم که برو کسانی که اسمشون جان در دیتابیس رو بشمر و بیا خروجی بده ببینیم آیا کار میکنه یا نه. بله 2 تا شخص در دیتابیس داریم که اسمشون جانه. این برای پس این شد چین کردن و به هم بستن کوئری ها. تابع اگریگیت همونطوری که گفتیم خروجی کوئری ست نداره، پس نمیتونیم این تابع رو بذاریم قبل از تابع فیلتر.
منتها تاب فیلتر چون ورودیش کوئری سته، خروجیش هم کوئری سته، مشکلی نداره که بتونیم بذاریمش قبل از اگریگیت. ولی چیزی که ازش مطمئنیم اینه که نمیتونیم اگریگیت رو بذاریم پشت فیلتر، چون فیلتر نمیتونه با یه عدد کار بکنه. اگریگیت خروجیش یک عدده. خب این از مثالی که از کاونت زدیم، مثال کاربردی. حالا قراره که این خط رو هم بیاریم بالا و مثلا بگیم که فرست نیم ها رو بشمر برای ما و بیار در خروجی، منتها فرست نیم های یکسان رو یکی در نظر بگیر. ما یعنی اینکه مثلا اگر در دیتابیسمون میخواییم ببینیم که چه اسمای مختلفی داریم، تعداد اسمای مختلف در دیتابیس ما چند تاست، این فرست نیم رو که گذاشتیم، اسما رو که میشماره، دیستینکت رو که بذاریم، مقادیر یکسان رو با همدیگه یکی میکنه. خب اینم از این تاب اگریگیت که هنوز با کاونت کار میکردیم. حالا کم کم میریم به سراغ بقیه موارد توابع تجمعی. ما اینجا مین رو داریم، ماکس رو داریم، اینا رو ایمپورت بکنیم، یه خط باهاشون بنویسیم. میگیم که مینیموم ایج مساویه پرسن، که طبیعتا اسم مدل رو اول باید می نوشیم. بعد برای اینکه به جنگو بگیم میخوایم با این مدل کار بکنیم و از دیتابیس اطلاعات بخونیم، میگیم objects تا دیتابیس متوجه بشه. و بعد تابعی که میخوایم رو می نویسم aggregate. بعد اینجا میگم که مینیموم ایج. این مورد البته خب اینجا این مینیموم ایج رو اینجا باید دوباره لحاظ بکنیم. مینیموم ایج، بیاین دیگه فعلا به این مورد دست نزنیم چون اهدافمون آموزشیه و فعلا خانایی کد زیاد واسمون مهم نیست. اینجا فقط میخوایم ببینیم که خروجیمون چیه و مینیموم ایج در این سایت، در این دیتابیس چیه. 19 سال کمترین سن در این دیتابیسه. حالا ماکسیموم هم که به همون ترتیبه، بریم توابع بعدی رو کار بکنیم. سام، که اینجا مثلا به جای مین می نویسیم سام. فعلا هم زیاد به نامگذاری که روشون گذاشتیم توجه نکنین، بدون این که ایج مثلا این دیتابیس نهایت همه رو هم 210. ممکنه بعضی وقتا یک سری مقادیر عددی دیتابیس رو بخواین با همدیگه جمع کنین که سام به کارتون میاد. و بعد از سام اوریج، که دوباره همون به جای سام می نویسیم average. و اینجا میگه که میانگین سن این دیتابیس 30 ساله. خب این شد توابع تجمعی ما. و کیورد آرگومنت ها رو هم که فکر میکنم بهتون گفتم، بازم حالا یه نگاه دیگه هم بهشون بندازیم. مثلا ما الان چند تا تابع تجمعی رو با هم خوندیم و ازشون مقدار میخوایم. بذارید اینو آپدیت کنم. این یه بگم aggregate value همچین چیزی. بدونید که اینجا مثلا این رو بخوایم خروجی بگیریم از دیتابیسمون، اینجا که دیدین این کی ولیو که اینجا بودش، کی رو اینجوری خود جنگو نامگذاری کرده بود برامون. اینا رو خود ما دستی به جنگو گفتیم که بخوایم اسم کی ها اینا باشن و بعد در ادامه اون همه اینا رو به ما برخواهد گردوند. پس در خروجی مثلا ببینیم آیا میشه این رو آورد. مثلا من میگم که سام ایج، مثلا میگم که مجموع سن افراد رو بذار. بعد اینجا میگم که میانگین ایج رو بذار. بعد اینجا میگم که اینجا بشمر برای ما تعداد افراد رو. و این تیکر رو فعلا فاکتور بگیرین. ما فقط میخوایم ببینیم که
این در خروجی چجوری نمایش داده میشه. خب اینجا گفتیم که این به صورت یک دیکشنری نمایش داده میشه، کی ولیو ها ایناست. کاربرد این کی ولیو هایی که اینجا تعریف میکنیم توی خروجی خودشونشون خواهد داد. مثلا ما میگیم که این دیکشنری که داریم اینجا ما میخوایم به فیلد ایج اوریجش دسترسی داشته باشیم. اینجا دیگه فقط یک مقدار عددی سی رو به ما برخواهد گردوند که این توی فرانتند فکر میکنم خیلی به کارتون بیاد. بعدن که خواستین یک چیزی رو نمایش بدین به صورت یک عدد خالی، میتونین از اون مقادیری که توی جنگو و بکن اندازه‌گیری گیری شده و محاسبه شده اینجا استفاده کنین. خب این از این کانتکستمون و میرسیم به مورد انوتیت. مورد انوتیت موردیه که یه ذره باید در موردش صحبت کنیم. ببینید الان دیتابیس ما یک سری ستونهای مشخصی داره، یک سری فیلدهای مشخصی داره. من ممکنه که یک جایی لازم داشته باشم یک مقدار دیگه ای رو محاسبه کنم، بگم که یک مقداری رو محاسبه کنم و اون رو برای هر رکوردی به صورت جدا ذخیره کنم. اینجا بحث انوتیت میاد. من مثلا میگم که این آیدی هایی که افراد دارن، بذارید این رو بذاریم پیپل، بعد اینجا هم اینو بذاریم پیپل، این رو هم برگردونیم به مقدار اولیش و اینجا هم این مورد دیگه لازم نیست. ما هنوز داریم توی پیپل ایتریت میکنیم با جینجا فور لوپ. خب الان اینجا فقط آبجکت f لازمه که ایمپورت بشه. من میگم که ایمپورت f. خب من میگم که فعلا این خط رو در نظر نگیرین. من میگم که مثلا من میخوام یک کوئری ستی داشته باشم که در اون افراد به جای اینکه آیدی های 1 تا مثلا 1000 رو داشته باشن، آیدی های 1000 تا 2000 رو داشته باشن. یعنی اینکه آیدی نفر اول 1001، آیدی نفر دوم 1002 تا آخر. این چجوری انجام میشه؟ من میگم که باید بالاخره یک جوری باشه که آخرش اینجوری بشه، اون مقدار اینجوری بشه آیدی به علاوه 1000 که بعدن آیدی اگه 1 باشه آخر ولیویی که ما میگیریم 1001. این کار چه کار بکنیم؟ اول از همه اینکه آیدی این طرف مساویه، پس این رو نمیتونیم خالی بذاریم. اینو باید اول به صورت استرینگش کنیم، بعد توی آبجکت f بذاریمش. پس این اینجوری شد. حالا این ولیو رو یه چیزی تعریف کنیم براش، مثلا human readable ID یا مثلا چه میدونم آیدی قابل خوان، آیدی استراکچر شده، خیلی اسما میشه گذاشت. من اینو میذارم واسه تا فعلا ببینیم چی میشه. پس این شد این. منتها من این رو میخوام برای همه مقادیر جدولم داشته باشم. پس اینجا تابع انوتیت میاد وسط که وقتی که کوئری میگیره آخرش برای هر رکوردی که ما هر سطری که ما تو جدول داریم محاسباتی که بهش میگیم رو انجام میده و در آخر در خروجی هم اون رو نمایش خواهد داد. اینجا مثلا ببینیم کاربرد تابع انوتیت رو و سینتکسش رو. تابع انوتیت میاد اینجا، این فیلد جدیدی که ما میخوایم در دیتابیس داشته باشیم این رو می نویسیم اینجا و اون محاسباتی که میخوایم از تابع انوتیت رو در ادامه می نویسیم. توجه و نکتهش چیه؟ این که تابع انوتیت دیتابیس رو تغییر نمیده و فعلا از پرسن آبجکتس که تا اینجا بهش کوئری ست تحویل داده شده یک کوئری ست، انوتیت اینجا این کوئری ست رو میگیره و یه کارای روش انجام میده، در این آخر یک کوئری ست دیگه ای تحویل خواهد داد و یعنی یک کوئری ست جدید میسازه. بریم ببینیم آیا خروجی خواهیم گرفت در تمپلیتمون.
گرفتیم، اما اینجا ما چیزی به نام نیو آیدی رو نمیبینیم. حالا اینجا چیزی که قابل ذکره اینه که انوتیت همونطور که گفتیم یک کوئری ست جدید برمیگردونه و به خاطر اینکه دیتابیس رو تغییر نمیده، این فیلدهای جدیدی که ما براش تعریف میکنیم و محاسبات جدیدی که انجام میشه، این فیلدها به صورت خام قابل دسترسی نیستن. باید به صورت دستی کد بزنیم تا بهشون دسترسی پیدا کنیم. من میگم که اینجا دوباره یه ذره اسپیس میزنم تا از قبلی ها جدا بشه. این تیکه کد رو کپی میکنم چون میخوام دوباره توی کوئری ستم پیمایش کنم. اینجا به جای اینکه خود آبجکت رو بخونم و کل آبجکت رو ببینم، یک فیلد خاص رو به نام نیو آیدی که قبلا تعریفش کردم، تابع انوتیت برام تعریفش کرده رو اینجا فراخوانی میکنم و میخوام خروجی رو ببینم. میبینید که خروجی اینجا دیده میشه و این شد تابع انوتیت ما. خب یه سری موارد رو، دو تا مورد رو من یادم رفت بگم، اینا رو هم قید بکنیم بگیم تا این جلسه تقریبا به اتمام برسه. تابع دیستینکت رو نگفتیم. خب الان اینجا ما بیاین مثلا بگیم که people مساوی person.objects.values، ما میخوایم مثلا اسم افراد رو بیاریم اینجا first name، بریم خروجیمون رو ببینیم. میبینید که اینجا 2 تا جان داریم، 2 تا هم جو داریم. اگر که بخوایم یک لیست تکی از رکوردهای جدولمون رو ببینیم، یک تابعی به نام دیستینکت به کارمون میاد و میبینید که الان اینجا همه رکوردهای جدول ما تک هستن. آیا این رو برای تابع آل هم میشه استفاده کرد؟ بریم ببینیم. یعنی مثلا کل جدول رو بیا برای ما بیار و دیستینکت کن. میبینید که هنوز 2 تا جان داریم و 2 تا جو. به خاطر این 2 تا رو از هم جدا کرده. یه سری فیدهای غیر همسانی اینجا هستن، به خاطر همون اینا رو از هم متمایز تشخیص داده. خب این از دیستینکت. یه چیز دیگه هم در مورد تابع مینوماکس یادم رفت بهتون بگم، یه استفاده کوچیکیه. مثلا من میگم که میخوام از تابع مینوماکس برای تواریخ استفاده کنم. اولین شخصی که تو این سایت ثبت نام کرده و آخرین شخص رو من میگم که مثلا earliest person مساوی minimum created at، که created at تاریخ ساخته شدن آبجکت ما بود، و اون یکی هم latest person مساوی max created at. این یکی رو یادم رفت، اینو باید توی استرینگ بذاریم. حالا مینو ماکس رو فعلا چون ایمپورت نکردم مشکل داره باهاشون، ولی فعلا اینو بدونید که این کارم کار جالبی هست. مثلا افراد رو میخوایم آخرین پستی که آپدیت شده، آخرین شخصی که لاگین کرده، آخرین شخصی که ساخته شده، همه اینا رو میتونیم با مینو ماکس و ترکیبشون با فیلدهای تواریخ بررسی کنیم و ببینیم. تا اینجا آموزشی که ما داشتیم برای یک مدل بود. میبینید که مدل زادپای فعلا مدل دات پایه، یعنی اینکه اصلا هیچ مدل هایی در کار نیست، ما فقط با یه مدل کار کردیم. در آینده کار خواهیم کرد با مدل های دیگری که در کنار مدل اولیه ما میان، چند تا مدل دیگه تعریف میکنیم و اونجا کم کم خواهیم دید کم کم خواهیم دید جنگوی بیشتر رو، جنگوی جدیتر رو، تا به سطوح بعدی جنگو برسیم. فعلا قدم بعدی ما احتمالاً این باشه که در کنار این مدلی که کار کردیم و تعریف کردیم مدل های دیگر رو هم بنویسیم. اصل این مطلب که این همه اینجا ویوز رو گفتیم و کار با توابع دیتابیسی رو گفتیم، اینه که بعداً وقتی که مدل های دیگه ای رو هم خواهیم آورد اینجا، شما بدونید که این تابعی که ما اینجا نوشتیم آیا برای
کار کردن با یک مدل منزوی هم قابل استفاده است، یا این مورد تنها مورد کاربردی که داره برای مدل هایی که با هم در ارتباطن. پس در جلسات آینده مدل های دیگری رو هم خواهیم ساخت. این مدل ها رو به هم وصل خواهیم کرد همونطور که در دنیای واقعی مدل ها به هم وصلن. پس فکر میکنم این جلسه رو باید به پایان برسونیم. کنترل C. خدا نگهدار.